یه بستنی بدون سلب و بستنی ساز مگه میشه؟ آره میشه، ولی فقط یه جای دنیا میتونی پیدا کنی این بستنی خوشمزه رو، اونم توی خونه خودتون. بزن بریم. سلام دوستان و همراهان همیشگی به میز فود خوش اومدین. امروز اومدم تا آموزش بدم چطور این بستنی شیر شکلات ساده خونه‌ای آماده میشه. شما رو دعوت میکنم تا آخر این آموزش با من همراه باشید. خب دوستان، موادی که برای این بستنی شیر شکلات احتیاج داریم مواد ساده‌ای هستش که در دیسکریپشن همراه با نکات مهمی براتون ذکر کردم. اما بریم که یه توضیح سرسری داشته باشیم تا بدونین چی به چیه. 1.5 لیوان شیر سرد، نشاسته ذرت 1 قاشق غذاخوری سرپر، شکر 1/2 لیوان، پودر کاکائو 1 قاشق چایخوری سرپر و 200 گرم خامه صبحانه. بریم که با این 5 قلم مواد ساده یه بستنی شیر شکلات عالی داشته باشیم. خب دوستان، برای اولین مرحله گازمون رو روی حالت ملایم قرار میدیم و 1.5 لیوان شیر سرد رو داخل قابلمه میریزیم. نشاسته ذرت و شکر رو هم باهاش مخلوط میکنیم. همه موادمون رو به آرومی با هم مخلوط میکنیم. روی حرارت ملایم باشه حتما دوستان تا مواد حالت خامی نگیره. همینطور روی حرارت ملایم مدام همش میزنیم تا به غلظت فرنی برسه. وقتی کم کم به غلظت فرنی نزدیک شد، من پودر کاکائو رو روش الک میکنم و کم کم باهاش مخلوط میکنم. خب دوستان، وقتی به این غلظت رسید و پودر کاکائو کاملا توش حل شد و گوله گوله هاش هم برطرف شد، زیرش رو خاموش میکنیم و بعد 200 گرم خامه صبحانه‌مون رو داخل ظرفی میریزیم و مقداری از موادمون رو روش میریزیم و باهاش ترکیب میکنیم. و بعد خامه رو هم به بقیه مواد اضافه میکنیم. خامه و موادمون رو کاملا با هم مخلوط میکنیم تا یک دست بشه. راستی دوستان، تو کامنت ها بهم بگید بستنی رو با چه طعمی بیشتر دوست دارید و اینکه آموزش چه نوع شربت و کدوم مدل بستنی رو برای این تابستون در چنل قرار بدم. و هر نوع غذا و خوراکی و کیک و نوشیدنی که میخواین و اسمشو کامنت کنید، حتما در روزهای آینده آموزشش در چنل قرار میگیره. برای آموزش این بستنی شیر شکلات هم نکات خیلی خیلی مهمی که باید حتما رعایت بشه هم توی دیسکریپشن قرار گرفته. حتما اونا هم مطالعه کنین. خب دوستان، بستنی ما هم آماده شد. به این صورت که شما اگه دوست داشته باشید بستنیتون چوبی باشه، میتونید اون رو داخل قالب‌های بستنی بریزید و داخلش یک چوب بستنی بندازید و بذارید 12 ساعت توی یخچال تا خنک بشه. اما اگه دوست دارید که حالت اسکوپی برش دارید، 5-6 ساعت توی یخچال بمونه هم کافیه.
اگه هم قالب بستنی نداشته باشید میتونید داخل لیوان‌های یک بار مصرف آماده کنید. اون رو هم به روش قالب بستنی پر کنید و داخلش یک چوب بستنی قرار بدید. داخل همشون هم از این چوب بستنی های بامزه رنگی رنگی میذارم. خب دوستان، من چوب بستنیام رو داخل قالب های بستنی قرار دادم و اونها رو حدود 12 ساعت داخل فریزر قرار میدم. خب دوستان، اگه تا الان لذت بردید لایک، کامنت، شیر این ویدیو فراموش نشه و برای اینکه آموزش های بیشتری از میس فود ببینید چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. بریم تا 12 ساعت دیگه. خب دوستان، این هم نتیجه بستنی های من. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. خب دوستان، اینم همون بستنی که توی لیوان درستش کرده بودیم. بریم ببینیم چطوری شده. عالیه، حتما درستش کنید و کلی هم ازش لذت ببرید. دوستان عزیزی که از این ویدیو خوشتون اومد و براتون کاربردی بود، حمایتتون برام خیلی با ارزشه. پس لایک، شیر، کامنت این ویدیو رو یادتون نره. اگه هنوز عضو خانواده بزرگ میس فود نشدی، با زدن دکمه سابسکرایب ما رو همراهی کنید و برای بهره مند شدن از بقیه آموزش های چنل زنگوله رو هم بزنید. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.